از همون نگاه اول دیدم چشم خریدار، عزیزم چادر رو بردار. سلام. امروز همینطور که میبینید بازی انیمال کراسینگو که خیلی وقت بود دوست داشتم بازی بکنم و میخوام بهتون نشون بدم چه بازیه و چه جوریه و چرا من بازیشو اینقدر دوست دارم. بریم توی بازی تا یه توضیح بهتون بدم. خب اینجا محیط بازی انیمال کراسینگه. توی بازی انیمال کراسینگ هم با این دسته بازی میکنم، با دسته این رنگی، دسته جویکان خود نینتندو سویچ. بعد اینجا خونه منه توی بازی انیمال کراسینگ، اینا هم همسایه هامونن. بعد نقشه بازی رو اینجا بهتون نشون بدم. اینم نقشه بازیه که میبینید اینجا الان مثلا خونه من و همسایه همه. اینجا هم قسمت های بالا که میبینید، اون قسمت های بالا جای دیگه نقشه بازیمونه. یه جزیره است. ما با هواپیما به این جزیره سفر کردیم و قراره که حالا تو این جزیره زندگی بکنیم. خب این محیطی که میبینید الان این موبایل منه، نوک فون اسمش، نوک فون. با این دکمه اینجا بزنید میاد و حالا نقشه و اینجا هم که مأموریت ها رو بهتون میگه تو این قسمت. و اینجا هم یه جزئیاتی در مورد مثلا میبینید حشراتی که توی بازی میگیرید، ماهیایی که توی بازی از دریا صید میکنید. اینجا یه سری اطلاعاتی از اینا بهتون میده. بعد اینجا میتونید لباستون رو مثلا لباساتون رو عوض بکنید و اینا. خب تو این بازی باید چی کار بکنیم کلا؟ اول اینکه وقتی بیاید تو این خونه اینجا، این بهتون یه سری مأموریت ها میده که باید انجام بدید. مثلا میگه که اگه میخوای خونت رو بزرگ کنی برام 30 تا چوب بیار، 30 تا یعنی وود بیار، 30 تا سافت وود بیار، 30 تا هارد وود بیار، خلاصه بعد یه مقدار سنگ بیار که من برات مثلا خونت رو بزرگ کنم. بعد حالا شما چجوری باید هارد وود و مثلا سافت وود و وود معمولی چجوری به دست بیارید؟ اینجا این دکمه ایکس رو میزنید، این دکمه رو، بعد میرید وارد اینونتوری یا همون کوله پشتیتون میشید یا جیبتون میشید. بعد انتخاب میکنید این چیزو، تبر رو، بعد میاد اینجا میزنید به این درخته و ازش میبینید 2 نمونه چوب افتاد، هارد وود، اینم وود معمولیه. خب اینا رو ور میدارید، با این ور میدارید اینا رو، حالا اینم بردارید لازم میشه. همینطوری. این از این. سنگ چطوری مثلا به دست میاد که بخواید شما سنگ به دست بیاد؟ میاد اینجا و به این ضربه میزنید. اون الان سنگ معمولیه، به درد برای ساخت همین چکش فقط استفاده میشه زیاد. این الان سنگ آهنه، ببینید سنگ آهن که اینو بر میدارید و برای ساخت خونه و اینا استفاده میشه. از سنگ معمولی کاربردش خیلی بیشتر. این از این مثلا به دست آوردن حالا متریال که برای ساخت خونه و اینجور چیزا، فروشگاه و اینجور چیزا نیاز دارید. حالا مثلا میخوایم یه روز کلن انیمال کراسینگ چجوری شروع میشه. الان امروز صبح و میبینید درخت ها همشون اگه باشه، که من این درخت ها رو روز قبل همینجوری امتحانی اومدم همه رو قطع کردم، ولی مثلا درخت ها اونایی که میوه میدن، هر روز صبح که شما از خواب بیدار میشید اون درخت ها هم میوه میدن. از رودخونه باید چجوری رد بشیم؟ اینو انتخاب میکنید، بعد اینجوری از رودخونه هم رد میشید، میرید سراغ این ور جزیره. ببینید مثلا این ور جزیره چه خبر. الان اینجا ببینید یه نوری هست، این یه دونه فسیل داخلشه یا شاید یه چیز خیلی خوبه دیگه. بیل رو انتخاب میکنید، این ور، بله پول.
1000 بلز گیرم کرد. بعد اینا رو با پاتون بپوشونید که دوباره بشید ازش استفاده کنید، چیزی داخلش در بیاد. اگه نپوشونید هم راهتون رو میبنده، همین که بعداً چیزی توش در نمیاد. پولای بازی دو نوع هستش. یه سری پولا هستش که شما با فروش همین مثلا این چوبا و اینا به دست میارید، که اینجا الان ببینید مثلا من اینو که داد و این روش نوشته 1000 بلز. این همین پولیه که شما با فروختن این چوبا و میوه ها و سنگا و اینا به دست میارید. یه پول هم هست که اینجا تو موبایلتون بهتون نشون میدم. اینجا تو این قسمت که میاین با انجام دادن این مأموریت ها، شما این از این پولای قسمت بالا که میبینید 10860 تا من الان دارم، با انجام دادن مأموریت ها شما از این پولا به دست میارید. این مأموریت ها مثلا این دکمه پلاس و مثبت رو که بزنید اینجا میاد. مثلا ببینید مثلا اینجا گفته که از این چیزای دریایی بفروشید، یا این میگه که علف بفروشید، 20 تا علف بفروشید. اینجا میگه که درخت بکارید، مثلا یه دونه درخت بکارید 100 تا از اینا بهتون میده. این گفته آب بدید، گلا رو 8 تا گل آب بدید یا 8 بار از آب پاش استفاده بکنید، این بهتون 100 تا از اینا میده، که فعلا میبینید ضرب در 2 هستش. یعنی اگه انجام بدم توی تایمی اینا بهم 2 برابر پول میده. اینم الان تازه دیدم، حالا نمیدونم چی هست فعلا. فکر میکنم باید رادیوی ضبطی روشن بکنیم و برقصیم باهاش. خب حالا این پولا رو به دست آوردن اینا خب طبیعتا سخته، چون با انجام دادن مراحل شما به این پولا میرسید و از اینا استفاده های با این پولا خیلی میتونید استفاده های بهتری بکنید تا اون پول. یعنی ارزش اینا خیلی بیشتره. به خاطرش مثلا شما اول که بیاد توی بازی کولتون، این کوله‌ای که میبینید فقط 20 تا اسلات جا داره، ولی شما با همون پولا میتونید تبدیلش بکنید به 30 و 40 تا اسلات. الان من تو حالت 30 اسلاتش هستم، 30 تا جا داره. اول بازی 20 تا جا داره. با این پولای معمولی نمیشه، با اون پولای دیگه که اسمش هست نوک مایز، با اونا باید به دست بیارید. خب حالا شما تو این کلا انیمال کراسینگ میتونید چیکار بکنید؟ خونه‌تون رو بزرگ بکنید، ماهیگیری بکنید و از حیوانات دیگه‌ای که توی جزیره‌های دیگه هستن دعوت بکنید که بیان به جزیره شما و توی جزیره شما زندگی بکنن و همین دیگه در کنار هم زندگی خوش و خرمی رو سپری بکنید. خب الان مثلا اینجا ببینید این علامتی که اینجا هست، اینم همون فسیل یا یه چیز ارزشمنده توی خاک هستش. بله فسیل بود. یه نفر باز یه جغدی توی جزیره هست که کلا این فسیلا رو از شما میگیره و چیزای خوب بهتون میده. مثلا ببینید یه حشره الان روی زمین هست. خب فکر میکنم جیرجیرکی چیزی هست. با این نت اونو میگیریم، این سمتش. بله این حشرات رو هم میتونید بفروشید و پول میده بهتون. بذار بپوشونم. خب حالا بریم مثلا ماهی بگیریم. یه پروانه است چه اینم میگیرم. بله زنبور عسل بود. یه ملخ هم اینجا نشست، اینم بگیرم. حالا که خب حالا بریم سراغ ماهیگیری. اینجوری توی رودخونه نگاه میکنید ببینید اگه ماهی بود که یه ماهی ریز اینجا هست، میبینید. خب قلاب ماهیگیری رو انتخاب میکنیم و خیلی دور انداختم. یه دفعه دیگه بازم دوره این. ای بابا. خب الان خوب انداختم. خب حالا وای میستیم. وقتی اون قرمزی بره پایین زیر آب یعنی اینکه اون گرفتهش. باید همون لحظه تون دکمه این آ رو بزنید. خب حالا بریم کنار دریا. معمولا ماهی‌های بزرگتری داره. نگاه کنیم اون ماهی بزرگتر.
روش اون ور کرد، باید روبروش دقیقا بندازه، روبروی صورتش که ببینه. من از اینجا بگیرم که ببینید. آها خب اون قرمز بره زیر آب، باید تون تون دکمه آ رو بزنید. نه فرار میکنه. یا بالا احمد سی باس، یه دونه سی باس گرفتم. خب اینا رو میتونید جمع بکنید که بفروشید. هم مأموریتمون رد میشه. نگاه کنید این مأموریت اینجا، این اولیه 10 تا گفته از همین خرت و پرتایی که از دریا به دست میارید و گفته بفروشید. هم پول خوبی میده، هم میتونید. این بنده خدا هم 2 روزه که من هر روز صبح که میام توی انیمال کراسینگ، نمیدونم اینجا دراز کشیده، نمیفهمم چرا اینجوریه، باید چیکار کنم اینو. کلا توی بازیش به خیلی چیزای مرموز نگاه کنید. مثلا این شیشه رو الان دیدید داخلش یه آموزش مثلا ساخت یه سری وسایل هست، بازش میکنم. بله الان ساخت مثلا یه کلبه فکر میکنم درختی رو بهم یاد داد. خب اینم بود مثلا از ماهیگیری رو هم بهتون نشون دادم. بعد کلا بازیش به این صورت هستش که وقتی که شما از خواب بیدار میشید، توی بازی هم دقیقا همون تایمه، یعنی مثلا 9 صبح که از خواب بیدار شدید، تایم بازی هم همون 9 صبح هستش و شما یه سری کارا رو که صبح انجام بدید، مثلا الان من اینجا این فسیل رو که بردارم، حالا اگه بتونم برش دارم دیگه، تا فردا صبح فکر نمی کنم دیگه فسیلی چیزی مثلا شما بتونید پیدا بکنید. یا مثلا میوه های درخت ها، یا مثلا من الان اینجا این درخت رو ازش چوب بگیرم به این صورت، دیگه تا فردا صبح این درخته به من چوب نمیده. یعنی فردا صبح که میگم صبح واقعی، چون توی بازی هم با تایم همون حالت ریل تایم هستش. و خب حالا شما شاید بگید که پس من اگه بخوام در طول روز، خب اینجا الان شما یه نیم ساعت یه ساعتی که بازی بکنید، کل این درخت ها رو چوباشو گرفتین و مثلا مثل این درخته میوه هاش هم گرفتین. خب بعد باید چیکار کنید؟ خب بعد باید برید با هواپیما برید به جزیرهای اطراف و از اونجا منابع به دست بیارید، چون منابع جزیره خودتون اوایل بازی محدود هستش. نگاه کنید مثلا من از این دارم سنگ به دست میارم، این دیگه تا فردا صبح به من سنگ نمیده. الان که سنگاشو برداشتم باید برید. خب نگاه کنید میگه که جیبان پر شده، حالا باید جایگزین بکنم. مثلا یا باید بیخیال اون بشید خودشو بندازید، یا جایگزین یه چیز دیگه بکنید. حالا من خودشو فعلا میندازم. این سنگ آهن خوبه، اینو برمیدارم. خب جیبتونم که پر میشه میتونید برید خونه. مثلا الان بذارید بهتون نشون بدم، مثلا جیبم پر شده، میخوام برم خونه و جیبمو خالی بکنم. خب 2 تا کار میتونید بکنید، یا میتونید بیاید اینجا، بریم اینجا تا بهتون نشون بدم. میتونید چیزایی که برداشتین رو بفروشید، یا همین که اگر هم دوست نداشتید بفروشید، فکر میکردید که بعداً لازمتون میشه، ببرید توی خونه، بذارید توی استوریجتون. خب اینجا این سلام علیکی میکنیم، احوال پرسی میکنیم طبق معمول. بعد I want to sell، من میخوام بفروشم. خب مثلا این سیب رو انتخاب میکنید، علف ها رو انتخاب کنید، چیزایی که از دریا به دست آوردیم رو انتخاب میکنیم، حشرات رو انتخاب میکنیم. زیاد اینا همون فقط برای فروش استفاده. فسیل رو نفروشید چون یک جغدی هست و این فسیل ها رو لازم داره، مأموریت داده بهتون که مثلا 16 تا فسیل جمع بکنید. فسیل ها رو اگه بفروشید خب اون مأموریتش رد نمیشه.
باید سعی کنین مأموریت هایی که افرادی که توی جزیره هستن بهتون میدن انجام بدید، چون چیزای خیلی خوبی بهتون میدن، یعنی بیشتر از پولش ارزش داره. خب حالا مثلا این چوبا رو هم، چون چوب از قبل زیاد دارم، این چوبا رو هم انتخاب میکنم که اینا رو میخوام بفروشم. سنگا رو نمیفروشم چون برای ساخت ابزارا استفاده میشه. مثلا تبرتون شاید در روز چند بار بشکنه و نیاز داشته باشید که تبر جدید بسازید، که البته یه راه میانبر هم هست، میتونید پول بدید بخرید از همین آقایی که اینجا میبینید، از همین میتونید تبر و وسایل دیگر رو بخرید. خب 4720 تا بلز بهمون داد، یا همون پول بازی. خب این از این. حالا یه مقداری میبینید جیبمون خالی تر شد. خب اینم میتونم استفاده بکنم، پوت بیو که بزنید میاد پول به حسابتون. خب 2 تا فسیل اینجا داریم، میتونیم بریم حالا این فسیلا رو هم به آقا جغده تحویل بدیم که از اونم مأموریت رد کرده باشه. این گلا رو هم میتونید حالا سر راهتون هر روز صبح که بیاید این گلای اینجا که کاشتیم و میتونید برای خودتون بردارید و بفروشید. اینا هم گلایی که کاشتم ولی هنوز در نیامده، میتونید آب بدید ولی من زیاد حوصله آب دادن هم. نگاه اینجا هم یه دونه شاید فسیل باشه، اینو هم بذارید حالا که میخوام بریم جای جغد که فسیل رو بهش بدیم این رو هم چیز کنیم. بله به به، یه فسیل دیگه اینا هم بپوشونیم که باز در بیاد. اینجا خونه آقا جغده است که فسیلا رو از ما میگیره. خب اینجا هم میایم بهش باهاش صحبت میکنیم و در مورد فسیلا و اینا بهش میگیم که مثلا اینو که بزنید اون چیزی که پیدا کردین و مثلا انتخاب میکنید، فسیلا رو انتخاب میکنید، بعد یه طورای اون فسیلا رو مثلا باز میکنه که میفهمه که داخل مثلا اون فسیل چی هست، بعد فسیلا رو ازتون میگیره. توی بازیش دیالوگ زیاد داره، خب به خاطر اینه که خب مثلا شما وارد یه فروشگاه که میشید، برای بار 100م هم که وارد فروشگاه میشید و میخواید مثلا ازش یه چیزی بخرید، بازم با شما احوال پرسی میکنه و ازتون میخواد که مثلا یه مقداری باهاش صحبت بکنید، چون خب بیادبی هم هستش دیگه، شما وارد یه مغازه‌ای بشید و بدون سلام علیک یه وسیله ازش بخرید و فقط برید صرفا، و برای همین یه مقداری توجیه داره دیگه این حرکتی که زدن توی بازی. در مورد اون فسیل صحبت میکنه که مثلا مال 4 میلیون سال پیش و فلان. 6 تا دیگه مونده از 16 تا فسیلی که از من خواسته بود، 6 تا دیگه بیشتر نمونده. خب حالا این تقریبا شما یک حدوداً با محیط بازی آشنا شدید و اینکه میبینید که خداییش محیط جذابی داره و آدم میتونه قشنگ اینجا ریلکس بکنه. ببینید حالا فکر کنید توی یه روز اومدید و حشرات بازی که از صبح تا شب تموم نمیشن، همینجوری هر چقدر دوست داشتید میتونید حشره و ماهی بگیرید، ولی درخت‌ها، منابع درخت‌ها از اون چوباشون گرفته و میوه‌هاشون هر روز تموم میشه. یعنی امروز صبح که شما بیاید از یه درخت میوه بردارید، دیگه اون تا فردا صبح که بیدار بشید بخواید بازی بکنید دیگه میوه نمیده. خب حالا فکر کنید نیاز دارید به چوب یا سنگ یا میوه. حالا به میوه که زیاد نیازی نمیشه، ولی به چوب و سنگ شاید نیاز داشته باشید برای ساختن مثلا یه خونه ای. باید چیکار بکنید؟
شما میاد اینجا از طریق این فرودگاه، اینجا فرودگاه هستش، از طریق این میرید پرواز میکنید به جزیره های دیگه. ولی خب اون جزیره ها چجوری میشه رفت؟ از این پولای اینجا ازتون کم میکنه. از اینایی که من الان 10,000 تا دارم، هر دفعه هر دو باری که بخواد برید باید 2,000 تا براش پول بدید. یعنی 2 تا جزیره که بخواد سفر بکنید، اگه اشتباه نکنم 2,000 تا از این پولا کم میکنه. خب مثلا حالا بخوام ارزشش رو بهتون بگم، ببینید من الان مثلا 5 تا از اون چیزای دریایی که فروختم به من هیچی نداره. 10 تا که بفروشم، جدا از این که اون پول معمولی بازی رو بهم میده، اینجا هم 200 تا بهم میده. یا مثلا از این علفا گفته بفروشی 20 تا بفروشی 100 تا میده. خب میبینید که دیر به دست میاد. ولی خب اون توی اون جزیره ها هم که میبینید کلی چیز میز هست و علاوه بر اون توی اون جزیره ها حیواناتی رو میبینید و ازشون دعوت میکنید به جزیرهتون بیان که در حالت معمولی توی جزیره خودتون نمیان. اصلا شما اگه 10 روزم تو جزیره خودتون بازی بکنید، هیچ حیوان جدیدی به جزیره شما سر نمیزنه. و اسم بازی هم چی هستش؟ اسم بازی هست انیمال کراسینگ. پس شما تا حیوانی به جزیره خودتون دعوت نکنید و جزیرتون خلوت باشه، هیچ فایده‌ای نداره. پس راهی نداره جز سفر کردن و ماجراجویی توی جزیره های دیگه. خب یه حالت دیگه هم داره که شما توی این بازی میتونید وقتی که میرید توی فرودگاه، بذارید من برم توی فرودگاه، میتونید از اینجا برید وارد جزیره، اگه آنلاین باشید و مثل ما مشکل اینترنت نداشته باشید، میتونید برید توی جزیره بازیکن‌های دیگه توی سرتاسر دنیا که دارن این بازی رو بازی میکنن از طریق این آقا که اینجا در حال کار هستن، با کامپیوتر کار میکنن. یا همین که میتونید مثلا توی خونتون یه نفر دیگه یه نینتندو سویچ دیگه داره و داره روی نینتندو سویچش توی جزیره از انیمال کراسینگ جزیرهش ساخته و داره اونجا برای خودش بازی میکنه و فعالیت میکنه. میتونید شما هم از این طریق برید و حالت این دیگه حالت لوکال هست، یعنی بدون اینترنت هست، وصل بشید به جزیره حالا خواهرتون یا برادرتون یا بقیه اعضای خانواده‌تون، برید و وارد جزیره اون بشید با 2 تا نینتندو سویچ. و یه حالت هم داره که روی یه نینتندو سویچ هم شما میتونید 2 نفره این بازی رو بازی بکنید. فقط باید 2 تا دسته داشته باشید دیگه طبیعتا. وقتی که بیاید اینجا، مثلا من الان موبایلمو میزنم، میام این قسمت کال رزیدنت، اینو که بزنم دیگه مثلا چی میگه؟ میگه کیو میخوای دعوت کنی. میبینید یه پروفایل دیگه هستش که اینو انتخاب میکنم و اینو میزنم. ببینید دیگه آماده اید که بازی بکنید و اینا. خلاصه اگه یه دسته دیگه من داشته باشم، یه دسته فعال دیگه داشته باشم، اون یه نفر دیگه میاد اینجا، ولی تصویر دیگه 2 تصویره نمیشه، توی یه تصویر بازی میکنید شما. و وقتی که من بیام این طرف، اون مثلا بمونه عقب، دیگه خودش غیب میکنه اونو و میاره جای شما. اون نفر دوم هم تو این حالت کار زیادی نمیتونه بکنه، فقط اینه که مثلا میتونه من اینجوری درختو که میتونه چیز میز جمع بکنه برام. مثلا من اینجا درختو که ضربه میزنم، اون میتونه اینا رو برداره و همه اونایی که برمیداره میره توی صندوق جزیره من، برای اون چیزی نمیره. و از ابزارهایی میتونه استفاده بکنه که خودش از جزیره خودش آورده. یعنی عملا از ابزارهای من نمیتونه استفاده بکنه. حالا تا جایی که ما بازی کردیم اطلاع دارم به این صورت بودش، اینجوری. خلاصه هم 2 نفره میشه و هم یه نفره، ولی کلا 2 نفرش تو این حالت آنچنان جذابیتی نداشت به نظر من. بیشتر بازیش یه نفره قشنگه، یا همین که مثلا با 2 تا نینتندو سویچ اگه باشه فکر میکنم جذابیتش خیلی بیشتره، چون تصویرتون دیگه وابسته به تصویر بازیکن اول نیستش و راحت میتونید هر جای جزیره که خواستید از اون
جزیره دوستتون یا اعضای خانواده‌تون برید بگردید برای خودتون و همش وابسته به بازیکن اول نیستید به این صورت. خب این بود از بازی انیمال کراسینگ که دوست داشتم تجربه این بازی رو با شما به اشتراک بذارم. روی نینتندو سویچ شما میتونید این بازی رو بازی بکنید و اینکه بازی خیلی فانی هستش و میتونید این بازی رو برای اعضای خانواده‌تون تهیه بکنید برای بچه‌ها، چون یه بازی خیلی فوق‌العاده ریلکسی هست، جذاب، خشونت نداره و کلی چیز نیست تو این بازی، بچه‌ها یاد میگیرن. کلا از روز اولی که بازیش اومد یک گیم پلی که از بازیش دیدم فهمیدم که این بازی رو باید بگیرم و تجربه بکنم این بازی رو. خیلی خوب، خیلی ممنون از اینکه این ویدیو رو دیدید. امیدوارم خوشتون بیاد. لایک بکنید و اگه دوست داشتید چنل منو سابسکرایب بکنید. دمتونم گرم و خداحافظ.